خب این دوره هم تموم شد. یه خسته نباشید و یه تبریک بزرگ خدمت شما که تصمیم گرفتید برای پیشرفت شخصی خودتون یه چیزی رو یاد بگیرین و پای تصمیمتون موندید. الان دیگه شما کاملا آماده این برای قدم بعدی. برای قدم بعدیتون من دوره آماده کردم به اسم چند کلیک تا زندگی بهتر که برای ایرانیان خارج از کشور درست شده و قراره توی این ویدیو بهتون معرفیش کنم. فقط چند دقیقه از وقتتون رو میخوام تا بهتون نشون بدم چجوری میتونید توی یه هفته هم درآمدتون رو بیشتر کنید، هم تایم خالیتون رو. بریم سراغ مباحثی که قراره توی این دوره یاد بگیرید. گوگل مپس یکی از مهمترین قسمت‌های این دوره است. حتما براتون پیش اومده که رفتین یه جای دوری تا یه کار اداری رو انجام بدید، یا خواستین یه رستوران برین، یا برای خرید کردن رفتین یه جایی. ولی بعد از اینکه 1 ساعت تو راه بودین و یه عالمه پول بنزین و اتوبوس دادین، وقتی رسیدین دیدین بسته بود. میدونین اگه بلد باشین با گوگل مپس کار کنین، میتونین قبل از اینکه راه بیفتید ببینید یه جایی بازه یا بسته است، یا مطمئناً توی ماه چندین بار براتون پیش اومده که مسیر همیشگیتون رو دارین میرین، ولی یه تصادف اونجا شده که باعث میشه چندین ساعت تو ترافیک بمونید. شما هم قرار بود سر 1 ساعتی توی مقصدتون باشین، ولی به خاطر اون تصادف از کارتون عقب موندین. بعدش هم مطمئناً به خودتون گفتین خب از کجا میدونستم؟ جوابش خیلی ساده است. گوگل مپس. اگه بلد باشین از گوگل مپس استفاده کنید، دیگه نه لازمه کلی هزینه کنید که به یه جایی که بسته است برسید، نه لازمه تو ترافیک بمونید و فرصتاتون از دست بدید. ولی این همه گوگل مپس نیست. چند بار شده رفتین یه رستوران و به خاطر غذای خیلی بدش هم شبتون رو خراب کردین، هم پولتون رو دور ریختین. میدونین با گوگل مپس میتونید نظرات بقیه مشتری‌ها رو بخونید و ازشون استفاده کنید تا بتونید یه دونه رستوران خوب انتخاب کنید، یا فکر کنید یکی رو آوردین که خونه‌تون رو تعمیر کنه ولی انقدر کارش بد بود مجبور شدین بعدش دوباره هزینه کنید تا یه کس دیگه‌ای بیاد. اگه از نظرات بقیه توی گوگل مپس استفاده می‌کردید، هیچ وقت مجبور نبودید اون هزینه رو بکنید. یه مثال دیگه، رفتین یه جا مسافرت و اصلاً بهتون خوش نگذشته، چون نمیدونستیم باید کجا بریم. کلی هم پول یه هتل به درد نخور دادیم. اگه شما از گوگل مپس بلد باشین درست استفاده کنید، میتونید حداقل ماهی 300 تا 700 دلار توی هزینه‌هاتون صرفه‌جویی کنید و پولی که با زحمت به دست آوردین و فقط خرج چیزایی بکنید که ارزشش رو دارن. دیگه مزایای آنلاین شاپینگ رو هممون میدونیم چیه. میتونید بدون اینکه هزینه رفت و آمد و هزینه زمانی بدین، خریدتون رو انجام بدین. میتونین اگه از خریدتون خوشتون نیومد پسش بدین. میتونین از بین یه عالمه آپشن چیزی که واسهتون مناسبه رو انتخاب کنید. میتونید از تجربیات بقیه خریدارا استفاده کنید و که من بهتون آموزش خرید آنلاین رو میدم. ولی میدونید که از چه سایتایی باید خرید بکنید؟ میدونید اگه از کجا خرید بکنید ازتون کلاهبرداری نمیکنن؟ میدونید برای اینکه بفهمین یه سایت واقعیه یا نه باید چه چیزایی رو چک بکنید؟ مطمئنم خیلیامون به خاطر ترس از این که ازمون کلاهبرداری نکنن اصطلاحاً عطاشو به لقاش بخشیدیم و کلی داریم هزینه میکنیم تا خریدامون رو به صورت حضوری انجام بدیم. ولی دیگه لازم نیست نگران باشید. توی این دوره قراره یاد بگیرین چجوری از دارایی هاتون توی اینترنت محافظت کنید و دیگه هیچ کس نتونه ازتون 1 سنت هم بدزده. بهتون چند تا راه آموزش دادم که اگه اونا رو رعایت کنید میتونید با خیال راحت از مزایای خرید آنلاین استفاده کنید. دونستن این نکته‌ها برای هر کسی لازمه و اگه تو دنیای امروز اینا رو ندونید ممکنه توی 1 لحظه نتیجه چندین سال تلاشتون انتقال داده بشه به حساب یکی دیگه. مطمئنم این اتفاق نمیخواین برای شما بیفته. ورد نرم افزاره برای درست کردن و ادیت کردن متن. اگه شاغلین یا دنبال کار می‌گردین یا دانشجوین و دانش آموزین، نرم افزار ورد رو هر روز باهاش سر و کار خواهید داشت. چه برای نامه نوشتن، چه جزوه نوشتن، چه پایان نامه یا مقاله، یا حتی میتونید اتفاقات روزمره‌تون رو توش جورنال کنید. اگه از دفتر و کاغذ استفاده می‌کنید، هم دارین به محیط زیست آسیب میزنید، هم دارین هزینه اضافه می‌کنید. علاوه بر اینا، مطمئنم بعد یه هفته انقدر دفتر دارین که نمیدونید توی کدومش چی نوشتید. فکر کنید میخواین یه جمله رو توی 10 تا دفتر پیدا کنید. این شاید 2 روز ازتون زمان بگیره و آخرام ممکنه پیداش نکنید. ولی اگه از ورد استفاده کنید، میتونید توی کمتر از 10 ثانیه پیداش کنید. حالا با همین یه دونه کاربرد ورد ببینید چقدر وقتتون باز میشه. این فقط یکی از چندین هزار ویژگی ورده که توی این دوره بهتون آموزش میدم. کاربرد اکسل توی ساختن و مدیریت کردن اطلاعات
به شکل جدوله. هر جایی که احتیاج به جدول داشته باشید هیچ چیزی بهتر از اکسل نمیتونید پیدا کنید. مثلا میخواین همه هزینه‌هاتون رو یه جا ثبت کنید تا ببینید آخر ماه یا آخر سال چقدر واسه هر چیزی خرج کردید. مثلا همه هزینه‌هایی که برای بچه‌هاتون کردید، یا همه هزینه‌هایی که برای خونه‌تون کردید، یا اصلا چقدر پول حمل و نقل دادید. اکسل همه اینا رو براتون به صورت اتوماتیک حساب میکنه. حتی باهاش میتونید ببینید امسال نسبت به سال گذشته مخارجتون یا درآمداتون چه فرقی کرده. حتما براتون پیش اومده موقع حساب کردن تکستون یه خرجی کردین و نتونستین پیداش کنین که برای چیه، که اگه درست دکلر میکردید پول کمتری مجبور بودین برای تکستون بدین. پس اگه درست از اکسل استفاده کنید میتونید خیلی توی هزینه‌هاتون صرفه‌جویی کنید و میتونید خیلی بهتر مدیریتشون کنید. کاربرد اکسل به اینجا محدود نمیشه. اگه بخواید یه جا به عنوان حسابدار وارد بشین، باید با اکسل بلد باشین خوب کار کنید. یا حتی با اکسل میتونید به صورت ریموت کار کنید و یه دونه درآمد دیگه برای خودتون بسازید. ممکنه اصلا هیچ کاری با مسائل مالی نداشته باشید، ولی میخواین برنامه‌های روزمره‌تون رو توی جدول بنویسید که چیزی از قلم نیفته. یا مثلا باشگاه میرین و میخواین برنامه ورزشی و غذاییتون رو توی جدول بنویسید. نکنه اینم روی کاغذ مینویسین و بعد یه مدت گم میشه. نگران نباشید. میتونید تو همین دوره کار کردن با اکسل رو هم یاد بگیرید. دیگه واسه یادگیری هیچ هزینه‌ای پرداخت نکنید. یوتیوب یه پلتفرمه که هم میتونه سازنده باشه هم مخرب. خیلی هم میتونه مخرب باشه. ولی اگه ازش درست استفاده کنید، یه منبع نامحدود آموزشه توی هر زمینه‌ای. توش میتونید استادتون رو خودتون انتخاب کنید. میتونید با زمانبندی خودتون ببینید و تا هر سطحی که میخواین آموزش ببینید. و از همه مهمتر، به صورت رایگان. حتما واسهتون پیش اومده خواستین یه چیزی رو یاد بگیرید، ولی حالا یا شرایط مالیشو نداشتین یا شرایط زمانی و مکانیشو نداشتین. مثلا اون آموزشگاه دور بود یا ساعتش بهتون نمیخورد، که اگه بلد بودین با یوتیوب کار بکنید میتونستید خیلی راحت اون مبحث رو یاد بگیرید و شاید ازش کلی پول در می آوردید. شاید هم باهاش یه مشکلتون رو برطرف می‌کردید. توی این دوره یاد میگیرین چجوری از یوتیوب میتونید به درستی استفاده بکنید تا دیگه لازم نباشه واسه خیلی از چیزایی که میخواین یاد بگیرید هزینه پرداخت کنید. خب شاید بگی من با یوتیوب یه آموزش رو یاد گرفتم، ولی الان چند تا سوال دارم. از کی بپرسم؟ جواب اینم خیلی ساده است. چت جی پی تی هوش مصنوعیه که همه چیزایی که توی دنیا هستن رو بلده و کاملا در اختیار شماست. فکر کنید شما یه شخصی رو پیدا کردید که هر چیزی که توی اینترنت هست رو میدونه، جواب همه سوالاتتون رو میده و هر کاری که ازش بخواین رو انجام میده. به نظرتون ارزش این آدم چقدره؟ شما اگه خودتون همه چیز رو توی دنیا میدونستید، دقیقه زیر $10,000 میگرفتین. حالا فکر کنید این آدم همه این کارا رو براتون مجانی انجام میده. این قسمت از آموزش این دوره انقدر توی زندگی بهتون کمک میکنه که به خودتون میگین من قبل از یاد گرفتن چت جی پی تی چقدر سخت زندگی میکردم. این یه بخشی از مباحثی بود که توی این دوره یاد میگیرید و با گذروندن این آموزش تقریبا ماهی بین 500 تا $1,200 میتونید توی هزینه‌هاتون صرفه‌جویی کنید و به طور میانگین 10 ساعت از زمانتون توی هفته رو میتونید سیو کنید. برای انجام دادن این کار لازم نیست هیچ چیزی از زندگیتون حذف کنید. تازه میتونید چند تا چیز دیگه هم اضافه کنید. مثلا میتونید چند تا حرفه یاد بگیرید و باهاش یه درآمد داشته باشید. برای این پکیج من یک هزینه حداقلی رو در نظر گرفتم و با اطمینان بهتون میگم تا چند ماه دیگه چندین برابر هزینه این کورس رو میتونید سیو کنید. فکر کنید یک هفته زمان میذارید و به صورت مادام العمر $500 درآمد بیشتر خواهید داشت. کی نمیخواد؟ برای تهیه این دوره به آیدی تلگرامم که زیر همین ویدیو گذاشتم پیام بدید و بگین توی چه کشوری هستید. هدف من توی این دوره اینه که بتونید توی هزینه‌هاتون و وقتتون صرفه‌جویی کنید تا هم پول بیشتری هم زمان بیشتری برای خودتون و خانواده‌تون داشته باشید. به زودی میبینمتون.